درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز دوشنبه اولین روز هفته و اولین هفته ماه می 2026 هست. امروز 4 می 2026 هست و طبق روال میریم که بازار رو بررسی بکنیم و ببینیم که امروز چجوری میتونیم معاملاتمون رو انجام بدیم. امروز اخبار اقتصادی خاصی نداریم ولی اخبار ژئوپلیتیکی و اخبارهای سیاسی بسیاری هست و تنش توی خاورمیانه خیلی زیاده و میتونه که تاثیرگذار باشه روی بازارها. برای همین خیلی مراقب حجمتون باشید، مراقب معاملاتتون باشید و سعی کنید که خیلی محتاط عمل بکنید. و وضعیت اینترنت مملکت ما که حالا اینجوریه، اونم دخیل باید باشه که خیلی مراقب حسابهای خودتون باشید که یه موقع دچار چالش نشه. خب طبق معمول بریم توی چارت ببینیم که اوضاع احوال چجوریه، بازار چجوری حرکت کرده و ببینیم که امروز چجوری میتونیم که معاملاتمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. خب ما طبق روال همیشه از چارت روزانه شروع میکنیم. البته من میخوام که چون اول هفته هم هست، چارت هفتگی و ماهانه رو، چون اول ماه یعنی اولین هفته ماه می هم هست، کندل ماهانه رو هم نگاه بکنیم. ببینید کندل ماهانه بسیار قوی زده، ولی خب با این شرایط سیاسی و شرایط خاورمیانه نمیدونم که بخواد ادامه بده به صعودش یا نه. میتونه این آخرین حرکت صعودی باشه که کرده، میتونه هم ادامه بده. توی چارت هفتگی هفته با کندل صعودی بسته شده اما قدرت آنچنانی نداشته و یه جورایی کندلش وسط هستش، یعنی بدنش وسط هستش و حالا امروز با یک گپی هم باز شده، گپ صعودی، ولی خب خیلی سریع اومده پوشونده و خیلی هم سریع ریزش کرده. ببینید رسیده توی که بخوایم تحلیل هفتگی انجام بدیم، هفتگی رسیده به سقف مد نظرش و نقدینگی این پایین خیلی زیاد داره. این افیجی رو داره، این گره اینجا رو داره، نقدینگی های زیر این کف رو داره. چون نقدینگی های سقف ها رو برداشته، میتونه که در بلند مدت حمله بکنه به نزول و میتونه اون حرکت فصلی رو انجام بده، چون اکثرا ماهانه یه حرکت‌های صعودی و نزولی رو انجام میده. در مجموع توی هفتگی به سقف رسیدیم، به این اوردر بلاک هفتگی رسیدیم و میتونه که نزول هم داشته باشه تا این حد وسط این لگ. ما میریم تایم روزانه خودمون. خب توی تایم روزانه خدمتتون عرض شود که امروز با یک گپی باز شده و خیلی سریع ریزش کرده و به سقف 3 روز پیش رسیده و سقف 3 روز پیش رو زده و نزول کرده تا پایینش دیگه و فعلا در حال حاضر نزول رو داریم. گرچه که همچین کندل صعودی قدرتمندی رو داریم ولی این میتونه که آخرین حمله به سقف آخر چارت باشه و نقدینگیشو میبینید که برداشت خیلی پرسرعت هم ریزش کرد. یعنی یه جورایی بله دقیقا به این اوردر بلاک روزانه عکس العمل نشون داده. یعنی دقیقا بهش یه کوچولو مونده که برسه، هنوز تاچش هم نکرد ولی نقدینگیش اینه دیگه، میشه حساب کرد که تاچ شده هست دیگه، این دیگه فاصله ای نیست. در صورت ریزشش رو شروع کرده. حالا امروز که ترامپ برای تنگ هرمز یک بیانیه آزادی برای کشتی‌هایی که اصلا به این جنگ هیچ ربطی ندارن، برای کشورهایی که به این جنگ ربط ندارن صادر کرد که اون کشتی‌ها بخوان آزادسازی بشن و حالا با این صحبتی که کرد یه تنشی هم ایجاد شد و افت سهام اروپا رو داشتیم و یه مقدار رشد نفت رو داشتیم و اینها میتونه تاثیرگذار باشه دیگه. این هم میتونه تاثیرگذار باشه که اگه تنشی بخواد ایجاد بشه احتمال ریزش سهام امریکا هست. ولی بازم باید ببینیم که توی لحظه‌ای که بازار باز میشه، چون ما که بلند مدت کار نمی‌کنیم، ما توی لحظه کار می‌کنیم، توی
خدمتتون عرض شود که تایم 5 دقیقه کار میکنیم و نوسانات خیلی کوچیک رو میتونیم بگیریم، ولی خب دید ما رو میتونه گسترش بده دیگه، دید ما رو میتونه باز بکنه که احتمال حرکت بازار به کدوم سمت بیشتره. اینا رو میتونیم در نظر بگیریم، ولی خدمتتون عرض شود که ما بیشتر بسنده میکنیم به تحلیل خودمون و یه نیم نگاهی هم به اون اخبار داریم. خب تو تایم روزانه پس کندل روز قبل زده شده به سمت پایین و بازار همچنان نزولی هست. توی تایم 4 ساعته بله خیلی پرسرعت بازار نزول کرده. من این لگی که آخرین لگ تشکیل دهنده بوده رو مشخص کردم، خیلی قشنگ به 50%ش عکس العمل نشون داد دیگه، تا زیر 50% اومد و رفت بالا. حالا در حال حاضر باید دید که آیا میخواد حمله بکنه. اینجا یه FVG 4 ساعته ما داریم. بله اینجا یه FVG داریم که به این گره عکس العمل نشون داده، هنوز به FVG نرسیده. احتمال داره که بخواد بیاد حداقل به این FVG یا مثلا اولش برسه یا به حد وسطش برسه و حالا یا صعود بکنه یا ادامه بده دیگه، بستگی داره که بازار ببینید تو چه شرایطی قرار خواهد گرفت. نقدینگی داریم پایین که بخواد بهش حمله بکنه. حضورتون عرض شود که توی تایم روزانه نقدینگی های سودی همش برداشته شده و نزولی ها مونده. تو تایم 4 ساعت هم نقدینگی نزولی داریم، یعنی پایین نقدینگی داریم. بخوایم کوتاه مدت حساب بکنیم بالا هم نقدینگی هست که ساخته. در صورت این لگ مهمیه که الان تو 50%شیم. اینجا FVG داریم، اینجا گره های متعدد داریم که میتونه به هر کدومش عکس العمل نشون بده و بخواد بریزه. میتونه هم خیلی پرقدرت با باز شدن بازار اصلا بره ادامه حرکتش بده، چون تا 50% این لگ اومده. خب میریم تایم 1 ساعتمون رو بررسی بکنیم. خب توی تایم 1 ساعته خدمتتون عرض شود که این همون گپی هستش که به اون گپ باز شد بازار و شروع به ریزش کرد دیگه و گپو که پر کرد هیچی دیگه خیلی پایین اومد. در حال حاضر من اینجا که میشه سقف روز، بذارید من سقف روز رو مشخص بکنم. این لگ در حال حاضر توی 1 ساعته برای من مهم میتونه باشه. توی 1 ساعته، توی حالا 15 دقیقه و 5 دقیقه توی دل همین لگ های معتبری هستش، ولی در حال حاضر توی تایم 1 ساعته لگ معتبر من این هست. این نقدینگی های این زیر هست، میتونه بهش حمله بکنه و با شکست این سقف احتمال صعودش رو من بیشتر میدم که میتونه که به سقف روز هم حمله بکنه. در حال حاضر 1 ساعتمون هم مشخص کردیم. اینجا یه FVG که مصرف هم شده و حالا بریم تایم 15 دقیقه‌مون ببینیم که چی داریم تو تایم 15 دقیقه. خب توی تایم 15 دقیقه ما سقف روز رو مشخص میکنیم، کف روز رو مشخص میکنیم. خب لگ اصلی که برای من خیلی مهمه این لگ هست که باعث شکست خیلی قدرتمند آخرین کف شده. این لگ که این کف رو شکونده و تمام این نقدینگی ها رو جمع کرده، حتی نزدیک کف این لگ هم رسیده و الان دارم میبینم که احتمال داره که به این سقف برسه، دوباره بخواد نزول کنه. تعیین کننده واسه من این سقف دیگه تو تایم 15 دقیقه. گفتم تایم 1 ساعته لگ اصلیمون شد این، ولی تو دل تایم 1 ساعته لگ 1 ساعته این لگ مهم 15 دقیقه رو داشتیم که یه FVG هم اینجا داره. حالا من مشخصش نمی‌کنم ولی یه FVG معتبر اینجا داره که میتونه نقدینگی رو برداره و بریزه. تو تایم 15 دقیقه کار خاصی نداریم، فعلا بازار ریزشی هست دیگه. ما میریم تایم اصلی خودمون، تایم 5 دقیقه و طبق روال من سقف و کف روزم رو مشخص میکنم. این سقف آسیا و روز من هست، بسیار معتبره. این کف من هست، کف روز بسیار معتبره. خب این لگ همون لگ 15 دقیقه است که تو 5 دقیقه هم برای من بسیار معتبره که نقدینگی بالاش داره و میتونه که باعث بشه که من وارد معامله بشم. و نقدینگی هایی که اینجا هست
که این بالا هست، اینجام که یه افیجیه میتونه که حمله بکنه بهش، عکس العمل اینجا نشون بده و ریزش بکنه. توی این ناحیه من یه ذره سختگیرانه وارد عمل میشم و وارد معامله خرید نمیشم، چون اینجام خیلی نقدینگی داره، احتمال داره که اصلا تا این بالام بره بعد ریزش بکنه. بازار بیسش درسته که توی بلند مدت خیلی صعود کرده، ولی بیس کار نزولی هستی که الان خیلی قدرتمندم هست، یعنی حتی نتونسته به سقف اصلا برسه، به حد وسط رنج آسیا هم برسه. برای همین من احتمال نزول رو میدم. من این کف رو هم مشخص میکنم، این کف میتونه معتبر باشه که اگه بخواد بریزه میتونه، اگر اینجا رو بشکنه احتمالش هستش که بخواد تا کف هم بیاد یا تا این افیجی اینجام بیاد و تا این افیجی هم بخواد بیاد حدوداً تیپی 1.5 منو کاور میکنه و میتونم حالا بعدش ریسفیدی نهایت میکنم دیگه. ولی نقاط مهمم رو مشخص کردم تا ببینیم که بازار میخواد چه حرکتی بکنه. حدوداً 10 دقیقه دیگه بازار باز میشه، من فعلا یه پاوز میکنم و با باز شدن بازار در خدمتتون هستم. خب مجدد خدمتتون درود میفرستم. حدوداً 35 ثانیه دیگه بازار باز میشه، ما منتظر هستیم ببینیم که میخواد چیکار بکنه. احتمال داره یه حمله به این بالا بکنه، اگه به اینجا حمله بکنه من وارد معامله سل میشم و حالا من یه مقدار حجمم هم کم کردم که استاپ هم یه مقدار بزرگتر بشه. احتمال داره به اینجا حمله بکنه بعد بریزه. 10 ثانیه دیگه ببینیم که چیکار میکنه. بله بازار باز شد، ببینیم که میخواد چیکار بکنه. میتونه که اینجا نوسان بزنه فعلا. من یه مقدار با تعلل میخوام وارد بشم، احتمال میدم که بخواد بیاد این نقدینگی رو حداقل برداره. من وارد یک معامله فروش میشم دیگه، طبق پلنم عمل کردم. میتونه الان بیاد بالا، دقیقاً این نقدینگی این بالا رو بخواد برداره به همین سرعتی که میبینید و میریم برای تاچ شدن. بله بسیار پرقدرت تاچ کرد. اولین معامله ما ضرر شد، دقیقاً اومد استاپ ما رو زد، احتمالاً بخواد که حرکتش رو دوباره شروع بکنه. خیلی علاقه دارم که بیاد این بالا استل بگیرم، ولی داره حرکتش رو شروع میکنه. من یه معامله دیگه میگیرم، یه سل دیگه. نوسان بالای خوش میشه. بکنم قطع شده اصلا. بله قطع شده کلا. خب اومد، ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. خب ببینیم این کندل چجوری بسته میشه. فعلا که حالا داره نزولش رو انجام میده. این نقطه مهمی میتونه باشه، ولی خب چون بازار نزولی هست احتمالش هست که اصلا بیاد پایین. میتونه هم از همین گره اینجا یا این افیجی اینجا حدودای تیپی 1 ما عکس العمل نشون بده بره بالا. الان رسید به این کف، ببینیم که چجوری میخواد عکس العمل نشون بده. بله کندل 15 دقیقه داره نزولی میاد پایین. 1 ساعت همون هم همینطور. اینجا یه سوینگ تشکیل داد دیگه. همین سوینگی میتونه نوید اینو بده که اصلا بخواد نزول بیشتر بکنه، ولی خب همین نوساناتش میتونه برای ما خطرناک باشه دیگه. ببینید چقدر سریع اومد بالا، پر قدرت. دقیقا همین نقدینگی این کف رو برداشت، دوباره اومد بالا.
خب 6 ثانیه دیگه 5. ببینیم این چجوری بسته میشه. حالا با شادوهای بلند داره بسته میشه دیگه، ولی خب نزولی. ببینیم سرانجام این معامله ما چه خواهد شد. ببین اینجاها نقاطی هستش که حساس باشه دیگه. بله پرقدرت. خب رسید به این گره. ببینیم به این گره چه عکس العملی میده. ببینید دوباره هولش داد به سمت بالا. حالا یه لول دیگه هم این افیجی اینجا داریم، اینم میتونه هولش بده به سمت بالا. بیس چون نزولیه اینا رو میتونه هر کدوم یه جوری ردش بکنه، میدونین، چون روند اصلی روندش نزولیه یه جورایی، ولی بازم بازار هست و خودش تصمیم گیرنده است که چجوری بخواد حرکت کنه. خب من ژورنالم اون نکاتی که مهم هست رو نوشتم. بله قیمت میبینید که حمله کرد دوباره پایین و 1 ثانیه بسته شد کندل. خب کندل نزولی خوبی بسته شد و این میتونه که بیشتر هم نزول بکنه. خب این گره رو رد کرد، رسید به FVG. امیدوارم که این FVG هم بتونه به راحتی ردش بکنه، این بالانسی که اینجا هست رو بگیره و حمله بکنه به کف دیگه، که حالا ما توی تیپی 1 کنیم ریسک فری میکنیم و توی تیپی 2 هم که سودمون رو میگیریم و از بازار خارج میشیم. ببینیم چطور حرکت میکنه. یه مقدار کند هست حرکت بازار، حالا مهم نیست دیگه، ولی اون حرکتی که دلخواه ما هست رو انجام بده. ببینید به FVG رسید و میبینین یه نوکی به هیستت و یه حرکتی داره به سمت پا میره. دوباره نقدینه، اگر بخواد نزول بکنه میره نقدینگی جمع میکنه، دوباره میاد میریزه. من حالا این سود و ضررم هم این پایین گذاشتم که میتونید ببینید. بله قطع شد. خب خدا رو شکر بس شد. ببینید تو تایم 15 دقیقه اینجا داره یه FVG میسازه. البته حالا 11 دقیقه مونده، ولی اگر از همینجا هم نزول بکنه اینجا FVG رو ساخته دیگه. یعنی اینجا میتونه، چون با کف این کندل هم پوشانی داره، میتونه که یک نقطه خیلی معتبر باشه. بعد دید که این کندل چجوری ساخته میشه و چجوری شکل میگیره. تایم 15 دقیقه حدوداً 20 دقیقه از باز شدن بازار گذشته. ما یه معامله ضررده داشتیم، معامله دوممون هم الان توی معامله هستیم و فعلا بازه دیگه تا ببینیم که سرانجامش چی میشه. بله خیلی پرسرعت داره میاد بالا، بسیار قدرتمند و چه کندل سودی داره میسازه. فکر میکنم نقدینگی جمع کرد واسه رد کردن این FVG. امیدوارم که الان پرسرعت به همین سرعتی که رفت بالا به همین سرعت هم بیاد پایین. احتمالش هست. کندلی که نقدینگی جمع کرد که بیاد ادامه پایین رو بره. میتونه هم البته بازار دیگه همین اصلا ادامه بده بره بالا. من این معامله آخرم هست و اگر ضرر بشه که حالا با 2 تا معامله ضررده روزمون رو به پایان میرسونیم، اگر هم که سود بشه که با 1 ریوارد مثبت روزمون رو به پایان میرسونیم. بله خیلی پرقدرت میخواد بره بالا. بله ما FVG که ما مد نظرم بود رو پرش کرد با همین کندل. این کندل نزولی رو 50% رو پر کرد، میتونه که پرقدرت اصلا بره بالا، نقدینگی های بالا رو بگیره. احتمالش خیلی زیاده.
احتمالاً میریم برای تاچ شدن استاپ. همچین ریز ریز داره خودشو میرسونه به استاپ ما. بله، پر قدرت. بله، استاپ ما تاچ شد و این هم از معاملات امروز ما. طبق پلن انجام دادیم و بالاخره این نوسانیه که بازار داره و امروز بازار اصلا جون خاصی نداشت و 2 تا معامله ضررده ما به پایان میرسونیم. بله، دیدیم معاملات امروز ما 2 تا معامله داشتیم که 2 تا معاملمون ضرر شد. نوسان خیلی کندی داشت و من فکر میکردم که خیلی سریعتر بخواد نزول بکنه، ولی خب داره بازی میکنه دیگه و اینکه حالا معلوم نیست که شاید تو همینجا بخواد رنج بزنه، چون حرکت خوبی رو انجام داده توی تایم لندن و الان که من دارم نگاه میکنم قشنگ استاپ من رو زده، داره نزول میکنه. حالا احتمال داره از همینجا اصلا کلا نزولش رو شروع بکنه. دقیقاً از نقطه استاپ من که زد نزول داره میکنه، ولی خب بستگی داره که چجوری بخواد حرکت بکنه دیگه. در صورت معاملات همینه و سود و ضررش همین جوریه دیگه. مهم اینه که ضررها رو کوچیک نگه داریم. ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و یه لایف ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.